سلام، روزتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز با یک آموزشی خیلی خاص در خدمت شما هستم. میخوام در مورد حرکت‌های خیلی سریع که در 2-3 فریم اتفاق میفتند و با هم دیگه صحبت کنیم، ببینیم چگونه میشه این حرکت‌ها رو انجام داد. یه نمونه‌ش رو ببینیم. ببینید شما کاراکتر شما خب از این ور صحنه خب میخواد بره اون ور صحنه. خب قاعدتا این فاصله زیاده، قاعدتا 10 فریم نیاز داره بره اون ور صحنه. و اگر که مثلا ما بیایم اینو بدونیم به این ور صحنه، خب این سریع نمیشه. تو 2-3 فریم ما باید از این ور صحنه کاراکتر رو ببریم به اون ور صحنه. خب اینو میخوایم چجوری انجام بدیم. با یه مثال ساده اول شروع کنم. این کاراکتر یه توپ داریم ما اینجا. این توپ ما از این ور صحنه میخواد تو 3 فریم 4 فریم بیاد اینجا. ببینید خب اینجوری اصلا دیده نمیشه و مخاطب اصلا اینو حس نمیکنه. آقا این رفت این ور صحنه. یه جوری باید طوری باشه که این بیننده اینو حس کنه. خب ما کاری که میکنیم اینو تو 3 فریم معمولا با انجام بشه یا 4 فریم. شما یک بیت فین دارین در اینجا من اسکیلاشو بزنم. ببینید شما باید وسط دوتا رو با توی 2 فریم پر کنید. نگاه کنید این 1 2 3 4 1 2 3 4. من تو 3 فریم میخوام اینو حلش کنم. تو 3 فریم میخوام اینو بزرگتر کنم، حلش کنیم. خب اول وسط کار خب یه بیت فینی اینجوری خب طوری باشه که تناسب هم نخوره. اگر کش میاد تناسب هم نخوره. یه دونه شروع حرکت داریم. خب این میخواد شروع کنه، حرکت میکنه و یکم پایان حرکت داریم. خب این فرما خیلی مهم هستن. شما زمانی که این بیت فینا خیلی مهم هستن. شما زمانی که بذارید من دقیقا بیام وسط کاد. شما زمانی که این دایره رو داری و اینم داری، خب اینو میخوای به این برسونی، باید مراقب باشی این بیت فینی که اینجا میخوره تو این محدوده بخوره. خب یعنی سایزش کوچیک بزرگ نشه. این خیلی مهمه. شما الان اینجا من یه ذره اینو بزرگترش میکنم که بره بین این و این پوز بعدی یه ذره به هم برسونیدش. حالا نرسوندینش هم یه ذره تو اینو بیشتر کش بدین. اینو سرش رو ببینید اینجاست و اینجا یه ذره به هم برسونیدش. اینجا هم همینطور و اینو پلی کنید. نگاه کنید. خب من یه فریم دیگه به اینا میخوام اضافه کنم. چیکار میکنم؟ میام اینجا. هرچند کامپیوتر اینو واسه من میزنه ولی نه، این اشتباهه که فکر کنی کامپیوتر این کارو واسط میکنه. اشتباهه. خب این یه ذره اغراقش رو بیشتر میکنه. حالا هرچند بهتر بود که
یک کنترل F میزنم در اینجا، یک کنترل F هم میزنم اینجا. حالا من میخوام بین این پوز و اون پوز یک کاری بکنم. اینو اینجوریش میکنم که کارم نرمتر نشون داده بشه. ببینید اینو، این سر توپه بره مثلا پهناش نره. ببینید حالا بیتفین قبلی رو میام کنترل F میزنم، یه فریم ایزی میزنم. ببینید اینا رو مرتب تست کنید، اصلا نترسین که آقا چه اتفاقی میخواد بیفته، چرا اینجوری میشه. نه اصلا نترسین، تست کنید، بذارین خراب بشه، بذارین بد بشه، بذارین اصلا کارتون خراب بشه. نترسین از تست زدن. حالا به کسی نشون ندین چون اثرات منفی داره. به کسانی که میتونن کارتون نقد کنن نشون بدین. این خیلی مهم است. اینا کنترل F. خب الان نکنید چقدر نرمتر شد. ببینید من اینم رو حالت چیز بردارم. نکنید تو چند فریم؟ بقید 1 2 3 4 5 تو 5 فریم. ببینید حالا اینجا رو میتونی اینو یه ذره دیگه روی این کار کنیم. چی کار کنیم؟ یه ذره اینو اینجوریش کنیم. دیدین این چه اتفاقی افتاد؟ شما بیتفین رو باید پر کنین، یعنی شما این فاصله رو باید پر کنین. ببینید یه جای خالی نباید باشه. شما تا اینجا قشنگ ببینید بین دو تا پوز نباید جای خالی باشه، تو چشم ما اینو حس نکنه. خب الان یه پیش حرکت هم میخوایم واسهش بزنیم. چیکار میکنیم؟ کل اینا رو کپی پیست میکنم من. یه پس حرکت هم واسهش میزنیم. خب میگیم این میخواد بره تو این پوز دیگه، از اینجا شروع میشه. یه ذره بیا عقب، بعد بره جلو. اینجا میتونی شدتش رو بیشتر کنی، یعنی مثل تیری که توی تفنگ شلیک میشه. میتونی، یعنی کار باید دیده بشه، کار باید نرم باشه. اینکه من چیزی رو سریع زدم و کار ببین من دارم رو فریم بای فریم این وقت میذارم و نمیگم کامپیوتر اینو میزنه، اصلا مهم نیست. خب اینجا یه ذره اینو که داریم، یه ذره میگیم این بره اونور، بعد به سر جاش. ببینیم چی شد. اینو خاموش میکنیم. این هم میدونیم حالت چیز که کارمون رو قشنگ ببینیم. کنترل جایی میزنیم حالا دیگه این راحت کار رو ببینیم. این هم کار نرمه، هم فانتزی شده، هم مشکلی نداره. نکنید کل وسطا رو پوشوندم من. میبینید؟ خب همین رو تو کاراکتر اجرا میکنیم. شما کاراکتر شما از این ور میخواد بره اون ور. خب یه پیش حرکت داره، ببینید که مکس داره. حالا مسیر حرکت کجاست؟
بکش رو خاموش کنم. خب ببینید کاراکتر اینم بخش مهمی هستش. این کاراکتر شما اینجا وایستاده، خب، و اینجا هم وایستاده. این میخواد از اینجا بیاد تو این مسیر بره. مسیر کارتون مشخص که تو این مسیر کاراکتر رو انیمیت کنید. نکنید یه پیش‌حرکت که ما به مخاطب میخوایم حرکت کنیم، بیاد بالا میاد پایین. اینجا کل مسیر رو پوشونده. نکنید من این چراغ رو روشن کنم. ببینید اینجا کل مسیر رو نکنید پوشونده. بعد اینجا ایزی میشه، بعد میاد پایین. هم ایزی هم داره. نکنید حالا برعکسش، حالا میخواد از پایین بیاد. این یک، این یک. ببینید یه فریم اینجاست، یه فریم اینجاست، یه فریم اینجاست و یه چند فریم اینجا و ایزی شده. خب برای پوشوندن اینا یه چیزی هم مهمه. خب کاراکتر ما شاید اسکیل زیاد نداشته باشه، بعضی جا باید بنها رو مثلا اینجا نگاه کنم، من بنها رو اینجوری تکون میدم، این بنو بردار تکون بده، مشکلی نداره. یعنی هر کاری میخوای با بن میتونی انجام بدی، فقط فرم مسیر حرکت رو نباید بره. شما این مسیر مثلا موه مثلا اینجا میاد، یه مسیری با دقیق باشه. خب این کرواته از این ور میاد، این پاش زودتر میره، اول بعد پاشو میذاره. ببینید پاشو میذاره، بعد لگنش میاد، بعد کمر، بعد سر. این خیلی مهم هست که به ترتیب بیان و بالا کار کنن. پس میخوان یه حرکتی رو بزنین، باید کل اون بیتونا رو بپوشونین. به عنوان یک مثال دیگه، من با یه وکتور که نه ریگ داره نه بن داشته این حرکت رو زدم. یه جور جان بخشی به یک چیزی که اصلا نمیدونیم چیه، قطره است، فومه، اصلا ازش هیچی نمیدونیم. با این جان بخشی من به این کاراکتر یک شخصیت دادم. نکنید خب اینجا که میاد بیرون بحث درسای بعد ماست. حالا این نکنید از اینجا نکنید، ببینید تو چند فریم، ببینید از اینجا کاراکتر اینجاست. اینم نمیدونم کار میکنه این در حالت فیلم، نه کار نمیکنه. خب کاراکتر اینجاست، ببینید اینجا یه فریم دیگه اینجا. اینو وصلش کرده به چی؟ به این. ببینید اینجا بیتفینا همش به هم وصل، یعنی این پوز نقطه اشتراک دارن. میبینی این نقطه اشتراک دارن. اینجا اگر خالی باشه یه ذره چشم مخاطب رو میزنه و دوست نداره. و در آخر که میخواد بره بیرون، عین همین اتفاق میاد بالا. ببینید مسیر حرکت خیلی مهمه. تو اینجا میره بالا،
بعد میاد روی این بحثا خیلی کار کنید و میاد میره بیرون. خب این مسیر حرکت تو 0 4 1 فریم 2 فریم و 3 فریم و 4 فریم. تو 4 فریم مسیر حرکت رو رفت بیرون.